ای خدایا تا بکی در ملک مردم در بدر. ای خدایا تا بکی در ملک مردم در بدر. من جدا از اهل و فامیل و پسر و هم پدر. من جدا از اهل و فامیل و پسر و هم پدر. اسم من احمد شو گردیدم مسافر ای خدا. اسم من احمد شو گردیدم مسافر ای خدا. از فراق کندوزی زیبای خود با اشکها. از فراق کندوزی زیبای خود با اشکها. خسته و افسرده حال و درد من. خسته و افسرده حال و درد من. در فراق دوستانم مستمند. در فراق دوستانم مستمند. چون گلی پژمرده و زرد و خزان گردیدم. چون گلی پژمرده و زرد و خزان گردیدم. آب بارانم دهید از هجرتان افتیدم. آب بارانم دهید از هجرتان افتیدم. در چمن و بوستان من یک درختی با ثمر. در چمن و بوستان من یک درختی با ثمر. ریشهی من پدرم و شاخهی من یک پسر. ریشهی من پدرم و شاخهی من یک پسر. ای خدایا تا بکی در ملک مردم در بدر. ای خدایا تا بکی در ملک مردم در بدر. من جدا از اهل و فامیل و پسر و هم پدر. من جدا از اهل و فامیل و پسر و هم پدر. اسم من احمد شو گردیدم مسافر ای خدا. اسم من احمد شو گردیدم مسافر ای خدا. از فراق کندوزی زیبای خود با اشکها. از فراق کندوزی زیبای خود با اشکها. عبدالخالق پدرم ای جان من تاجی سرم. عبدالخالق پدرم ای جان من تاجی سرم. شفیق الله پیسرم آن نور دید و بصرم. شفیق الله پیسرم آن نور دید و بصرم. از جدایی ها کنم شکوه به نزد ظلمنان. از جدایی ها کنم شکوه به نزد ظلمنان. تا که با هم گرد آییم جمع شویم ای عزیزان. تا که با هم گرد آییم جمع شویم ای عزیزان. ای خدایا تا بکی
ای در ملک مردم در بدر. ای خدایا تابک ای در ملک مردم در بدر. من جدا از اهل و فامیل و پسر و هم پدر. من جدا از اهل و فامیل و پسر و هم پدر. اسم من احمد شو گردیدم مسافر ای خدا. اسم من احمد شو گردیدم مسافر ای خدا. از فراق کندوزی زیبای خود با اشکها. از فراق کندوزی زیبای خود با اشکها. هر شبی در خواب خود بینم پسر و هم پدر. هر شبی در خواب خود بینم پسر و هم پدر. باقی فامیل خود را همچنان در و گوهر. باقی فامیل خود را همچنان در و گوهر. وقت بیدار می شوم بینم که ما از هم جدا. وقت بیدار می شوم بینم که ما از هم جدا. راه وصلت را نشانم ده خدایا ای خدا. راه وصلت را نشانم ده خدایا ای خدا. ای خدایا تابک ای در ملک مردم در بدر. ای خدایا تابک ای در ملک مردم در بدر. من جدا از اهل و فامیل و پسر و هم پدر. من جدا از اهل و فامیل و پسر و هم پدر. اسم من احمد شو گردیدم مسافر ای خدا. اسم من احمد شو گردیدم مسافر ای خدا. از فراق کندوزی زیبای خود با اشکها. از فراق کندوزی زیبای خود با اشکها. این نعتیه در وصف مسافری دور از مسکن احمد شاه جان از ولایت کندوز سروده شد. ترتیب و سرایش از احمد خالد دانشیار بلخی. ضبط و ریکارد استودیوی. ای خدایا تابک ای در ملک مردم در بدر. ای خدایا تابک ای در ملک مردم در بدر. من جدا از اهل و فامیل و پسر و هم پدر. من جدا از اهل و فامیل و پسر و هم پدر. اسم من احمد شو گردیدم مسافر ای خدا. اسم من احمد شو گردیدم مسافر ای خدا. از فراق کندوزی زیبای خود با اشکها. از فراق کندوزی زیبای خود با اشکها. خسته و افسرده حال و درد من. خسته و افسرده حال و درد من. در فراق دوستانم مستمند. در فراق دوستانم مستمند. چون گلی پژمرده و زرد و خزان گردیدم.
چون گلی پژمرده و زرد و خزان گردیدم آب بارانم دهید از هجرتان افتیدم آب بارانم دهید از هجرتان افتیدم در چمن و بوستان من یک درختی با ثمر در چمن و بوستان من یک درختی با ثمر ریشهی من پدرم و شاخهی من یک پسر ریشهی من پدرم و شاخهی من یک پسر ای خدایا تا بکی در ملک مردم در بدر ای خدایا تا بکی در ملک مردم در بدر من جدا از اهل و فامیل و پسر و هم پدر من جدا از اهل و فامیل و پسر و هم پدر اسم من احمد شو گردیدم مسافر ای خدا اسم من احمد شو گردیدم مسافر ای خدا از فراق کندوزی زیبای خود با اشکها از فراق کندوزی زیبای خود با اشکها عبدالخالق پدرم ای جان من تاجی سرم عبدالخالق پدرم ای جان من تاجی سرم شفیق الله پیسرم آن نور دید و بسرم شفیق الله پیسرم آن نور دید و بسرم از جدایی ها کنم شکوه به نزد ظلمنان از جدایی ها کنم شکوه به نزد ظلمنان تا که با هم گرد آییم جمع شویم ای عزیزان تا که با هم گرد آییم جمع شویم ای عزیزان ای خدایا تا بکی در ملک مردم در بدر ای خدایا تا بکی در ملک مردم در بدر من جدا از اهل و فامیل و پسر و هم پدر من جدا از اهل و فامیل و پسر و هم پدر اسم من احمد شو گردیدم مسافر ای خدا اسم من احمد شو گردیدم مسافر ای خدا از فراق کندوزی زیبای خود با اشکها از فراق کندوزی زیبای خود با اشکها هر شبی در خواب خود بینم پسر و هم پدر هر شبی در خواب خود بینم پسر و هم پدر باقی فامیل خود را همچنان در و گوهر باقی فامیل خود را همچنان در و گوهر وقت بیدار می شوم بینم که ما از هم جدا وقت بیدار می شوم بینم که ما از هم جدا راه وصلت را نشانم دی خدایا ای خدا